یکی بود یکی نبود. زیر گنبد کبود روزگاری توی دشتستون دور، پای کوه سربلند پرغرور، ده پربرکت آبادی بود، ده آزادی بود. یکی از روزای آغاز بهار که زمین از پی خوابی سنگین داشت میشد بیدار، از تن کوه بلند چشمه ها می جوشید و زمین های آبادی دور گرم بود از خورشید. ناگهان ابرای پربرف و سیاه از پس کوه بلند سر در آورده و بالا اومدن. ای خدا، حالا که رفته زمستون شده فصل بهار، پس چرا ابرای پربرف تو حالا اومدن؟ باد اومد گلها رو برد، گرگ اومد گاوا و گوسفندا رو خورد. تن صحرای بزرگ زیر بالاپوش برف سرد شد، یخ زد و مرد. حسنک خسته و درمونده و زار درها و پنجره ها رو بسته بود. زیر کرسی تو اتاق نشسته بود، زار میزد که توی این سرما و سوز چه کسی ابرا رو جارو میکنه؟ چه کسی برفا رو پارو میکنه؟ چه کسی راه در ابرای پر برف و سیاه وا میکنه؟ کی میره خورشید رو پیدا میکنه؟ همه مردم دهکوره دور، ده افسرده بیگرمی نور، در همون وقت شنیدند کسی توی کوچه راه میره و داد میزنه. چی شده؟ کی تو این سرما و یخبندون و برف اومده از خونه بیرون داره فریاد میزنه؟ سرا از پنجره ها اومد بیرون. بچه جون، توی این تنگ غروب آخر روز، توی این سرما و سوز چی میگی؟ کجا میری؟ زود برگرد که سرما میخوری، سینه پهلو میگیری. من میرم ابرا رو جارو میکنم، من میرم برفا رو پارو میکنم، راه در ابرای پر برف و سیاه وا میکنم، عاقبت خورشید رو پیدا میکنم. هر کی خورشید رو میخواد پاش دنبالم بیاد. پسر بچه خوب، توی این تنگ غروب چرا تنها بیرون از خونه شدی؟ مگه دیوونه شدی؟ مگه ابر و آسمون به حرف پوچ من و توست؟ به جز از خوردن و خوابیدن و صبر نمیشه کارا درست. چرا کاری بکنیم که اون سرش پیدا نیست؟ توی سفره ها هنوز نون خشکی باقی است، لب رودخونه لجنزاری هست، توی اون ماهی بسیاری هست. میخوریم با هم قناعت میکنیم، کنج خونه استراحت میکنیم. میگذره تموم میشه ناراحتی، برو کن شکر خدا سلامتی. میتونی گنده بشی کار بکنی، پولاتو روی هم انبار بکنی. میتونی 2 روز دیگه زن بگیری، صبر کن کجا میری؟ چی میگین؟ فکرای بد کدومه؟ قصه اومد نیومد کدومه؟ شماها فکرای واهی میکنین، تو لجن دنبال ماهی میکنین. توی تاریکی این قبرستون زندگی کردن مال خودتون. هر کی خورشیدو میخواد پاش دنبالم بیاد. ناگهان درهای بسته وا شد، های و هوی بچه ها برپا شد. ما میریم ابرا رو جارو میکنیم، ما میریم برفا رو پارو میکنیم، راه در ابرای پر برف و سیاه وا میکنیم.
ما میریم خورشید رو پیدا میکنیم. هر کی خورشید رو میخواد پاشه همراهمون بیاد. پسرک ها ناگاه چوب دستیاشون بر سر دست حمله کردند به گرگ های سیاه. حسنک ما میمونیم تو برو، گرگا رو ما میرونیم تو برو. حسنک تو گوش ماست حرفای تو، حسنک تو خاطر ماست جای تو، حسنک دست خدا همراه تو. برف بود و مه و تاریکی شب. حسنک زخمی بود سخت در پنجه بیماری و تب. باز بالاتر رفت، باز هم بالاتر. فکر میکرد به خورشید نه تاریکی شب. فکر میکرد به خورشید نه دشواری راه. فکر میکرد به خورشید نه بیماری تب. باز بالاتر رفت، باز هم بالاتر. داد زد ای خورشید، اومدم ابرا رو جارو بکنم، اومدم برفا رو پارو بکنم، راه در ابرای پر برف و سیاه وا بکنم، اومدم تا تو رو پیدا بکنم، اومدم تا تو رو پیدا بکنم. لحظه بعد که خورشید از دور به صدای حسنک شد بیدار، سر در آورد و جهان شد پر نور. دید بر قله اون کوه بلند، حسنک از غم و سرما بیتاب، سرد و بیروح فرو رفته به خواب. رفته اما توی دهکوره دور، توی گوش بچه ها، توی گوش مردم زنده به گور، توی اون کوه بزرگ، همراه هوهوی باد، همراه زوزه گرگ، توی گوش سنگ ها و صخره ها، توی گوش دره ها، نعره های حسنک مونده به جا. نعره های حسنک مونده به جا.